نام خداوند روشن ضمیر، خداوند روشنگر بی‌نظیر، به نام خداوند دریای نور، خدایی که دارد به هر جا حضور. سلام و درود بر شما همراهان همیشگی من توی این برنامه. امروز هم توی شهر شارجه هستیم. آخ که مگه زیبایی‌های شارجه تمومی داره. منم که عاشق و کنجکاوی توی این شهر تفریحی، هنری و فرهنگی هستم. خب اگه گفتین امروز با برنامه لبخند بزنید شما در شارجه هستید، قراره به کجا سر بزنید؟ بله درسته، همینطور که از ساختمون پشت سر من مشخصه، قراره امروز با همدیگه به یک مکان تاریخی سر بزنیم. توی شارجه، توی قسمت‌های مختلفی از این شهر، موزه‌های متفاوتی وجود داره و این یعنی اینکه این شهر علاقه‌مند به تمدن و فرهنگ و هنره. البته ناگفته نمونه که حاکم این شهر شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی خودشون پیشرو و حمایتگر در این عرصه هستن و به خاطر همین این شهر پیشرفت چشمگیری در سالهای اخیر داشته. یعنی چی؟ یعنی خوش به حال اهالی و ساکنین شهر شارجه. خب اگر که موافقید با همدیگه بریم یه سر بزنیم به این مکان، ببینیم چه چیزی توی این ساختمون به این قشنگی در انتظار ماست. حاضرید؟ با همدیگه بریم. اینجا موزه تمدن اسلامی شارجه است. این موزه که در شهر شارجه کشور امارات متحده عربی در سال 2008 در منطقه المجاره روبروی کرنیش شارجه افتتاح شد، فرهنگ اسلامی رو با بیش از 5000 اثر از جهان اسلام رو پوشش میده. این آثار شامل کنده‌کاری، خوشنویسی، نسخه‌های خطی، هنر سرامیک، شیشه، سکه و همینطور ابزار علمیه. این موزه قبلاً به عنوان موزه اسلامی در منطقه میراث فرهنگی شارجه در سال 1996 افتتاح شد. اما بعدها به دستور عالی جناب شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی در ساختمان کنونی جابجا شد. اینم براتون بگم که این ساختمون قبل از تبدیل شدن به موزه یک مرکز خرید و یک بازار برای افراد بوده. خیلی جالبه. قبلا مردم برای خرید به این مکان سر می‌زدن، اما امروزه برای بازدید از آثار فرهنگی و اسلامی به اینجا میان. خب قبل از اینکه با هم دیگه بخوایم به قسمت‌های مختلف این موزه سر بزنیم، بریم به بخش پذیرش و یکم اطلاعات در مورد نحوه خرید بلیط و همینطور زمان بازدید و امکاناتی که اینجا وجود داره چند تا سوال بپرسیم. با هم دیگه بریم سوالمون رو بپرسیم. خب من ازشون پرسیدم برای افرادی که دوست دارن از این موزه بازدید کنن آیا نیازی هست که بلیطی تهیه کنن؟ گفتن بله، برای افراد بزرگسال با پرداخت 10 درهم و کودکان با پرداخت 5 درهم میتونن به اینجا بیان و اینجا این موزه از اونها میزبانی میکنه. افراد بالای 60 سال میتونن به صورت رایگان از این موزه بازدید کنن و همینطور افرادی که میخوان فقط از فروشگاه این موزه خرید کنن نیازی نیست که هیچ بلیطی تهیه کنن. اینجا شامل 2 طبقه هست و همینطور طبقه همکف و گفتن امکانات لازم برای افرادی که ناتوانی دارن فراهم دیده، یعنی افرادی که نیاز دارن از ویلچر استفاده کنن هم میتونن از قسمت آسانسور و هم میتونن از قسمت پله ها برای رفتن به طبقات دیگه استفاده کنید. یکی دیگه از چیزهایی که به من گفتن این بود که شما میتونید به اینجا بیایید و از کافه اینجا لذت ببرید، از غذا خوردن و یا نوشیدن کافی در این کافی شاپ لذت ببرید. خب حالا با هم دیگه بریم به قسمت‌های مختلف این موزه سر بزنیم و ببینیم چه چیزهایی در این قسمت‌ها در انتظار ماست. خب الان توی طبقه همکف هستیم و در یکی از راهروهای این موزه. توی این راهرو نمایشگاه سکه‌های قدیمی، نمایشگاه موقت، فروشگاه سوغاتی و همینطور کافی شاپ و کارگاه‌های آموزشی واقع شده.
همینطور که اینجا می‌بینید اینجا شامل 6 استنده که 2 استند اول نشونگر و نمایشگر سکه‌های دوران اموی و 4 استند آخر نشونگر و نمایشگر سکه‌های عباسی هستند. شما میتونید به اینجا بیایید و همینطور با اسکن کردن بارکدی که روی این استندها می‌بینید اطلاعاتی که می‌خواید رو در مورد اون قسمت به دست بیارید و بخونید. همینطور میتونید این سکه‌ها رو با استفاده از دستگاهی که اینجا گذاشتن از نزدیک ببینید و ببینید چه چیزهایی روی اون نوشته شده و همینطور از تمدن اسلامی یک چیزهایی رو سر در بیارید. خب من بهتون نشون میدم که چطوری میتونید این سکه‌ها رو ببینید. خب با حرکت دادن این دستگاه که مثل ذره‌بین میمونه روی این سکه ها میتونید سکه ها رو از نزدیک ببینید و یه جورایی میتونید ببینید چه چیزی روی اونها نوشته شده. خب حتما بیاید این دستگاه رو امتحان کنید، خیلی جالب بود. بریم قسمت بعدی رو ببینیم. خب این قسمت به نمایشگاه‌های موقت اختصاص داده شده که هر ساله میزبان 2 نمایشگاه بین‌المللیه که امروز خوشبختانه ما اینجا هستیم میزبان نمایشگاه بین‌المللی ونیزه. حتما میپرسین چرا ونیز؟ خب همینطور که میدونید ونیز از قرون وسطا تا دوران مدرن تحت تاثیر الهامات فرهنگ اسلامی بوده و هدف اصلی این نمایشگاه هم نشون دادن شدت و باروری این الهامات از فرهنگ اسلامی و تبادل فرهنگی بین ونیز و دنیای اسلامه که به 3 بخش تبدیل شده: بخش گفتگوها، بخش برخوردها و بخش الهامات که با هم دیگه میریم هر قسمت رو میبینیم و ببینیم چه چیزهای زیبایی رو برای ما به نمایش گذاشتن. خب اینجا اولین بخش از این نمایشگاه ونیز که اسمشو گذاشتن قسمت برخوردها و خب توی این قسمت چه چیزی رو به نمایش گذاشتن؟ برخوردها و رفت آمدهایی که بین ونیز و دنیای اسلام هست رو به نمایش گذاشتن و شما میتونید از طریق دیدن این نقشه ها و آثاری که اینجا هست اینو به خوبی درک کنید. قسمت بعدی قسمت گفتگوهاست که با هم میریم میبینیم. قسمت که به قسمت گفتگوها نامگذاری شده نتیجه برخوردها و ارتباطات بین دنیای اسلام و ونیزه. توی این قسمت نشونگر اینه که دنیای اسلام و ونیز گفتگوها با هم داشتن و تبادل فرهنگ‌هایی با هم دیگه داشتن و همه اینها توی این موزه و همچنین موزه مدنی ونیز به نمایش گذاشته شده. همینطور که اینجا می‌بینید 6 تا سکه به نمایش گذاشته شده که 2 تا از این سکه‌ها متعلق به همین موزه شارجه و 4 سکه بعدی متعلق به موزه مدنی ونیزه. یکی از آثار بسیار جالبی که توی این بخش از نمایشگاه دیدم این قبله نمای بسیار زیبا بود که نقاشی مکه و کعبه رو روی اون می‌بینید و همینطور از همه جالبتر این بود که بین اسم شهرهایی که روی این قبله نما نوشته شده شهر کلبا و خرفکان که از زیر مجموعه امارت شارجه هستن به چشمم خورد و این خیلی برای من جالب بود. قسمت بخش الهامات سومین بخش و آخرین بخش از نمایشگاه ونیز در موزه تمدن اسلامی شارجه است. این بخش که نتیجه برخوردها، ارتباطها و گفتگوها و تبادل فرهنگ بین ونیز و دنیای اسلام هست و به نمایش گذاشته. همینطور که می‌بینید میتونید این الهامات رو توی آثار هنریشون که اینجا به نمایش گذاشتن ببینید و همینطور توی آثارهای دیگه‌ای که توی این بخش به شما نشون خواهیم داد.
بعد به جز آثار زیبایی که در امتداد این راه رو می‌بینید، 2 نمایشگاه دائمی هم وجود داره که یکی از اونها به اسم گالری ایمان اسلامی ابوبکره. توی این گالری بیشتر آثار اسلامی به نمایش گذاشته شده، نسخه‌های دست‌نویس اسلامی و همینطور ارکان اسلامی رو که به دنیا معرفی می‌کنه. یکی از چیزهایی که توی این گالری میتونید شما به اون پی ببرید اینه که دین اسلام به چه سرعتی در جهان در حال پیشرفته. گالری بعدی که از گالری‌های بعدی دائمی این نمایشگاهه، گالری علم و تکنولوژی ابن هیثمه که نشون دهنده پیشرفت علم و تکنولوژی در دنیای اسلامه. شما میتونید به اون گالری سر بزنید و چیزهایی رو که در مورد تکنولوژی و علم و پیشرفت اون در دنیای اسلام اتفاق افتاده رو مشاهده کنید که خیلی هم زیبا و قشنگ به نمایش گذاشته شده. خب اومدیم طبقه اول موزه تمدن اسلامی شهر شارجه. توی این طبقه 4 گالری وجود داره که تمام این گالری ها نشون دهنده و نمایش دهنده هنر و فرهنگ و تمدن اسلامی هستند. توی هر کدوم از این گالری ها که سر بزنید، الهام بخشی و تبادل فرهنگی غنی که بین خاورمیانه و همچنین اروپا اتفاق افتاده رو به وضوح خواهید دید. یکی از نتایج بسیار مثبت این ارتباطات بین خاورمیانه و اروپا همین تبادل فرهنگی قوی بوده که اتفاق افتاده. شما میتونید به این گالری ها جداگانه سر بزنید و آثارهای هنری که همشون الهام گرفته از تمدن اسلامی هستن رو ببینید و لذت ببرید. حتما به این قسمت بیاید و این 4 گالری رو حتما بازدید کنید. وقتی که به طبقه آخر این موزه میاین، وارد یک محوطه میشین که یک سقف گنبدی شکل داره. این سقف گنبدی شکل که از بیرون موزه از طلا ساخته شده و داخلش با موزاییک پوشش داده شده، نشونگر آسمون یک شب خاصه. حالا داستان این شب خاص چیه؟ میگن شبی که عالی جناب شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی به دنیا اومدن، آسمون شب این شکلی بوده و بر اساس اون این سقف گنبدی شکل رو طراحی کردن. جایی که من نشستم قسمت کافی شاپ این مجموعه است که اومدم هم این که یکم استراحت کنم، هم یک نوشیدنی خستگی درکن سفارش بدم. پشت سر من فروشگاه موزه است
که شما میتونید بعد از بازدید کردن از این موزه بیایید اینجا و یک چیزی رو به یادگار برای خودتون بخرید یا اینکه برای عزیزانی که دوستشون دارین هدیه‌ای رو تهیه کنید. به حرفام دوست دارم یه سری چیزای دیگر رو اضافه کنم، اینکه در کنار کافی شاپ اتاق‌های آموزش وجود داره که چه اتفاقی میفته اونجا برای دانش آموزان و خانواده‌ها کارگاه‌های آموزشی رو طبق علایقشون برگزار می‌کنن. و چیز دیگه‌ای که دوست داشتم باز بهتون بگم اینه که چه افرادی که در قسمت‌های دولتی کار می‌کنن، چه افراد دیگه‌ای میتونن این کارگاه‌ها رو از قبل رزرو کنن و خب میتینگ‌ها و کارهای خودشون رو اونجا انجام بدن. قسمت گنبدی شکل رو یادتون با هم دیگه رفتیم، اونجا هم همینطور. اگه کسی دوست داشته باشه برای میتینگ اونجا رو رزرو کنه، میتونه از قبل با اینجا هماهنگ کنه و به اونجا بیاد و میتینگش رو برگزار کنه. به پایان بازدیدمون از این موزه فرهنگی، هنری و اسلامی هم رسیدیم. ممنونم از شما که با من توی برنامه لبخند بزنید شما در شارجه هستید همراه بودید. منتظر من باشید با برنامه بعدی. امیدوارم که لذت برده باشید. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.